بچه nasılsın? قربونه عزیز. سلام خوبی؟ سلامت یه سی زفشونم برات بله بله سلام آقا مهران خوبی سلامته. لوله اوی مثلا که باشه. evet. فیلم لالا سلام نکنه Söyle. واقعا کاری نداری؟ نداره دست برنه. دست Ama sen daxil det så iyi öyle bir şey yok. بدون میاد خیلی قربونه سالی شما داره. سلامت بری؟ قربونه عزیز سلامت. زمانی بیا بزنم باش خوش. Hadi. Allah. Yolla bu falan. Allah. Tamam, bir daha. سلام نکنه ما خوبی؟ ما کتش زینه هر بار میذاره که بس میدی با یه زینه برکت به سر کار بیرون من برام سر کار رفتم داخل خانقاه اونا تا چهار فناره به این خانم بدبخت زوجیری شده بعد اون رو ذاتش آورد بیمارستان دولانی بشه الان ما حکومت باید میذاره که اینکه تو رئیس زنده رو میسیدی اصلا ما این کارو بکنم الان این دو روز اصلا همون بس میمونه اصلا ما کارگرم خرجی خمه نه بخرم موسیقی نظر میسونم من نظر بینم این کاره کنم داری اشتباهی. دوی چی؟ یه جریان ایمان رو روی ما تو کنی بکن بریم؟ دیگه اون بیاد تا بریم نشونه دو زینه نشون رفت دارندونش دولت و مرخصیش دام بیمارستان هم دیگه قابل نونی اما روش نظام میشه رو شکل برطرف بود. ما اصلا ناراحت می‌شدیم من الان از صبح تا الان نهار نخوردم نهار الان اصلا اینجا بردارم باوری کنیم نه بیام خطوری نیستش
آقا وقتی الان تو 4 نفر خب یه زن داره زودی که انگشتر لنگوی خامش مسئول خام بزنه که داوزش کنه تیم دیگه هیچ ما چشکی من حقیقت برکه رفتم از اون سینه نزار دارم خیلی هم که تک زنه خیلی هم زنه شو اما اینه به اونجا با خوب بشه زنده بابا فینالا شیشه روز سر حالت در اصلا دیگه باش صحبت کنی اصلا دیگه تماس بگیری Stream زرد جوری گاه آمدن همچنین نامرد نکنم غیرتش برام بچین کار بچه ما یه حرکت نیستون یه حرفا نمیخوره من فکر باید تا پای توش میرسیش کنه؟ آره توش داری واسه آنجا میگه نه؟ بله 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 دست خیلی بود Enough about what we captured security. Got about what we captured security. Never translate. Yeah, what you know. خب فرق دارم مو فیلم ندارم Tato. مگه مو بردش The captured security. یه فیلم الان کمک میکنه کمک تیکنه الان چه فرق داره ایدم کار میکنه بسار کن الان تو میدونی اگه ابن بزنی و پردن باید بزنی قولی که این نمیده باید کار کنی الان چی؟ بعده؟ ليش خير خوجي شنو الجيران ما بي ثاني ما بي آقای کاری نداری؟ شاید آقا نگاه نکنم چی گفت؟ نه من حالی اخبار نیستم من اصلا یعنی که حالا بکنم این برنامه غیرتش برام
از کارش این کار می‌کرد. من چون این کار می‌کردم. آقا مرچاشی مارکا رو بفرست تا بال بزنه. دست در نکن. الله. مالوده اوی باز مالوده او از اون باز نظر بکشیم بیاریمش. بله. چون ایره آب از تانجره هم آبش کثیفه. این راننده‌ها میرن از داخل اون لردگون از زیر همین چشمه بر میارن که او کثیفه. از اینقدر آب بکشیم مثلا این خونه ها همش الان آب داره، شیر داره. بله. این لوله رو بکشیم همونجا آب بکشیم بیاد تا پایین. Zit er echt bikini? Dan heb je het niet. Huh? Aha, چیزی برنش واسش باید دستشون بده دست Heb je de square? Moet je daar? Zo toe? First off, I'm going Piano, c'è da un piano. Chicken, cosa? رفتن؟ هی غذا بخوریم؟ بفرما عزیزم. خب برای زنی به استاد بخواهی سینجه نسته نسته را یک شده در دست شد دیگه سوی زنی آه زنی اون استاد بزر کجا این نسته الان خدا پسینه خنیو بیا الان بیاده باید در هر دیدیم شو یعنی نصب چی گره؟ تو باش بگو من این بیکار یا بیکار نمیدونم میشه به تازه میشه باش باش بدن هوا سرده بابا هوا سرده
بله. باید یه چهارپایه هم بیاره، چهارپایه نمیده زیرو بیار تا های بالا. بکنه چه تو؟ تو با ما قرن چه دیه؟ قرن نکنی بالا؟ نمی پاک کنی بده چی بود؟ من اجر بخواست مزرد سری ما خزانه یه بود نونه بیرون سیچه قیلی قد ساده ای خانه یه ورده ایران؟ اگر بخواستم به سری رو بیم از هم بوده بسونی خیلی بیایدیم من یا خوی من یا بود که تازه تیگی ایگاه مختل ای خواهیم یرتل چنه که تیزنی ای تومتل چنه که تو بدین مدل رو این بگیر زنده چی شد؟ تو برای زنده بیاری؟ واقعا زنده چنه اصلا کار نشون اصلا باید بالا شده چیه مادر بیا داخل چیه؟ دیگه میره چمومه میره همین دونی خواه چی نه؟ دوارم چیه 10 روز دختره در نیست میشناسمش نه. بعد دختر تا رو تحویل دادم دختر با وردی تحویلم دارید و انگشت علیه چه لنگوه چه تکه چردایی میره هم روان شما سرم میاد آلویم خب مقصر منه؟ فهمیده چی مقصر ارتنی سوپی چیه؟ مثل رفتی دامه دختر که سالم تحویل دادم مادر تحویل مادر تحویلم چه تحویلم داری؟ اما رفتم دختر تی کسی دیزه بهت گفتم خب دختر دوارم کشتنه دوارم من خطی مخمم؟ ها؟ من نزادش هم دختر تا پای نزاد چه نزاده؟ دیگه نگوشه یا همه یه اومده با الانگوه چه با هم انگشتاش هم 4 نفری که منزلش بردنش مادر مادر بگی یا امیر المومنین بگی یا خدا با خدا به پیر به آیت اصلا فقط میرم و من هم روانده شما سرم خدا من چه رفتی داری که دختر تر روانده بری؟ محکومی محکوم چی نه؟ جا بوده اولی دیگه حالا که چی؟ کفای کیه؟ مادر رو باید دیده برمه بچه اینا دختر تا بردم؟ نه بعد خود بوده بیمارستان منه من بیمارستان قبول میکنم بگی قبولی کنم خشن تو قدر یعنی چه چی؟ به بیمارستان نری؟ من بیمارستان بی حضابی آوردی بله. من الان خده اگر انگوشه بیا بدم انگوشه بیا بدم این بیا بدم میره روان شما دیگه چون که 10 روزه نیسود رفتی من نمیخوام tamam maçı günü alamı yetişkin o maçı günü tıpkı her gün tamam anjam مدت جاوری شگر یکی ده بیا آوردی یکی de bir olsun ne? Maden bu zan dolu, bu dolu. بسون شد Baba çile misin o? هرچی Zan dolu. زنه هم داشتم Baba bu tabii şapkı prastarış mıydı? نه پرزاد بی خود باده Biraz da doktor nizad dağıldı. تو دختر من نزاده Ha. تو خطی کسی Ya sağ olun bu konu ki. Khasın sevap günü, sevap o bilo.
بدون بکن مادر یکم باشه ببین میخوام خیلی مادر احترام تا دارم من احترام ندارم دخترم دیگه بس دختر شده بسونم من چه که باشه یه لحظه مادر سه کن بگم خودم یه توضیح برات بدم مادر سه کن الان دختر من نتیتی دختر من بودم بیرسه بزنه خب الان انگشتره چه صبر کن انگشتره چه خب 4 نفر 10 خب اومد رخت من سر 4 نفر شناس نیست 4 نفر من هم 4 نفر کولی دارم میشم سرش بحثه برای هر که بیرون بیاد من چی نمیارم من اصلا آقا چه رفتی نبیرو ببینو نسن مادر سکون ما فقط یعنی خواستم به دخترتون نجات دارم نجاتش از بالای خودت من دل درد خب چی کنی؟ خب مریضم دور من هم بردی خود بردی همون 4 نفره بیا من دستم تا تو نمیتونم خونه نمیتونم بابا 4 نفر ما نیشناسم اگر اسم مت نیشناسم تو 4 نفره نیشناسی مت نیشناسم چرا باسی دختر باسی با اینو؟ من گفتم گناه داره خیلی گناهی گناه دارم من گفتم مادر من گناه دارم 4 نفره بیا من دستم تا مت نمیتونم بابا 4 نفر صورتشون مذهبی دبی تاثیر مت بلین نیکی میوه چاگانگوه و بسونش او بستر میره و اینو من داره باز من زن که جو بیاره منی خوام کامون زاش کنم میره هم نداره پس کنم تو سر دمان زنو دادی سر دماغی آقا بازی من آقا بازی من در من دارم بابا مادر اینجا نیستی میتونی اصلا خود اون دختره تو ببین با دختره صحبت کن تو که کار با مادر با خدا زن بچه دارم میام این کارو بکنم با خدا من رفتم کار چه با خدا یه حرفت دروغه بگی دختر رو زمان نفره بیاره من دست ما نمیشه نه با دختر شما موسیقی زربی اصلا نیتر صحبت بکنی اصلا نیتر صحبت کنی خودی نمیشناسم 4 نفره بابا 4 نفر چی مادر میشناسم میشکنم نمیشناسم زندگی کنی ما فقط خواستم کمک این دختر کنم 4 5 نفر ریختن بیسترش همین دختر چه کاشت نیزه هم برای دختر چه نیزه دارم انگشتره چه میگه همه شما خوشون اون 4 نفر برداشته برده من نه نمیشناسم 4 نفر نمیشناسم میشناسم دور من روان میره زیرش کشتنش رسنش سرمه یه داریون بیا برش برای دور بیا برای بسونش زن بچه چه خواست گیره با دختری دختر من نیبو یکی داره خواستم نزادش دو کنه حالا چه می‌سم که تا دختر بهتر بشه بذار تا یک چیزی بدنتی دخترت خوب بوی حالش یا سزاجی فهمی چه کارش من تا چکارتنه نکنم و پاسگانه برم دور میتونم شیردی اگر گوهش بچه داشت بچه یکیش خیرد ریز بیدن گناه داشت بی ارت بچه داشتی هم بچه داشت من مردم بود بابا چیزی با چه زبونی باشا صحبت کنم با خدا قسم من فقط اصلا نه دزی کردم نه کاری کردم الان گوه چه کسی نبردشون شاید من فقط کمک کردم دختره اشتباه کردم کمکش کردم اشتباه کردم آسان ما خودی که بار اومد رفت دختر چه نزاد دارم اون تحمیلش دارم یکی بیابر الانگوش بیا بده یا بالاخره بنیستی دیرش با انگوشترش 4 نفر برداشت من دارم الان هم بیا بده بیا بده بده بیرون برای
برای شکایت کن برای هر کاری کنی بکن من اعتراف تا دارم کورنر سفید چندی کن اعتراف تا وقتی ما بریم با یکی زن چقدر وقتی ما بریم حالا هر چند که بویش 6 داره تو تا بردش از رو تلاش وقتی خواهی پسه ها؟ اتنا چی چطور من تا از زیرو یه تاکسی گرفتم من چی رو بدشینه ده اومده بالاخره رسید دخترش هر کاری کنی یایی چه کنم من ایگان تو که بردی این دو تحویلی خانوادهش دی تلاش وقتی خواه ناشه میخوام پسه تو بردیشه تو یه شناسایی چه وقتی که بردیشه سال داریم با ایدو زندگی کنیم آقا ما باورتی کنم بخواه خواهی خانوادهش خیلی خانواده ایدو خیلی سرش کنم خانواده که چه اشکنم جواب نخه بری چه دیگه لعنه شکایت کنم شکایت خیلی چه اگه بیا برای دور منه بسون ما برای دورش بسون تو اصلا ما خمو چند مشکلات داریم هیچ کاری باش نکردیم ما موضوع چه کاری ایدو داشت تو فکر کنم بیمارستان بیرون خب بیمارستان بیرون ولی اصلا فقط که چش نه رفتم رابطه داشته بودم توی کاری شده بودم حالا با هر کاری بیری اون چهارتان شناسایی کنی تعویشو بیری چه دست از سخت بردار مثل تو شناساییش کنم آقا وقتی تو صورتت آقا سب کن تو سب کن این صورت بسه ای سب کن یه لحظه گوش کن تو این صورت وقتی بسه ای کیت نشناسه به چه شروطی شناسایی دیدی کنی به هیکلی باید به صورت بشناسی به هیکلش بشناسم این شل بی بتون چی میگم چه میدونی اصلا چه دیگه برای دخالت کنی کارش ما دخالت نکردم ما فقط رفتم نجاتش داد فقط این نظام اشتباه کردم من اشتباه بزرگی کردم اشتباه با بیا اشتباه نهیت زن کن بزنش سیما ایگو اشتباه چه ایگو پا بیا اشتباه زن خواستم ثواب کنم که بابا بیدم جان بینه تو گره تو با سردی بین باشون دیگه خوبی که از حد بگذرد نادان خیال بد کنه به همینه تو سکاره بیچاره دخالت کردی بالاخره پلیسی دیرشی برداشتی بردش بیمارستان بعد طویل مادر بزرگ مادرش چه شری ما گرفتار ما و بی کاش که اصلا اینه اصلا ما نجاتش نیدامی دختره نه که باید داخل واسه بیو برو داخل بذار بیا داخل بذار بیا داخل بیا داخل بیا داخل حالا این دختره چه مرخصش چردی آوردی؟ من بیهوش بیچه آوردیش من حالش برم بیچه آوردیش چه مادرش گیری تا صحبت کنم آقا اینو فعلا به حالش بده دکتر انجام مرخصش شده که بهتر رو دیگه خوب بود ولی یه جایی شکش والده بوده دختره شکش والده بوده پای بخوام راستان زن خوش شاید زمان بوده تی خسی کنی؟ این خواهی که من شکایت نکنی شکایت هم چه دیگه که من پیش و پیش خود نه چه یه وقتی به سری ماهی ایمانی خب فکر چی نخود تو اصلا تو باید تو الان روی معاملاتی کنی تو دیگه بیا بره دختر میره بسو با دختر به ازدواج کن چون که برداشت بروشه در صورتی که من اصلا هیچ کاری نکردم کاری چه تیک نمیره داره بله ها اشتباه کردم باید کمکش می‌کردم باید اونجا بکشتنش من نه کاره بی تو بابا سر پیاز بی تای پیاز بی بلشی پلیسی و دیرشی برداشتی بودش بابا پلیس کول بی پلیس اصلا خوبه بی داخل یک کوچه خلوتی هیچ اصلا نبی یه چیه دانسی رسی نتو چه برای ایسی نبو بیا خب من دیدمش من نباید نزاتش برامه الان شاچی ها بیده چه تو بردیش دختر بنده من تداش بردی
چه شکلی تو فرار کردی برداشتی بود چه اشتباه بزرگی کردم توی زندگیم خدایا یه آدم بنداری گرفتار رو ببینم کار چه فکریه می‌نوام کار بد نکردم باید به اون تا الان باید بگوی دست در نکنی که این دختر رفتی دست بزاقه در نکنی چی همه زر بسته یوری میمونه کار خوبی چه که ما دست در نکنی درخواستی کار بشه این همون تو بیمارستان باید اصلا زن یه خانواده تو زیدی چی بیومه در زن آبی رفتی مادری بایی اصلا معلوم تو خود دادن دیده زریشی بلا رسه جوابی جمع کن اصلا این آشنا به چه جمع میارم این کارو کنم من اصلا این کارو کنم یا دست بگیره اصلا با ما خودی کنه دیگه طرف دیگاه کردی تو که شریکی زندگی بینی اصلا بینی حرفه نزدی چه برسه تو شک به چه نبی واسه اون دردی که باز دوباره حوصله جره بس نه پیرزن اصلا خوش مردمی یا آدم بندانی میخواه یه چی را رو بسولی مردم یه چی را دخترش هیچ ایش نیست تو خود داری بود تلا داشت تلاش تزیری خود تو وقتی دخترش دهش تمیل داری هم تو نشناسی چطور بود چه ساعت باشی برداشت تلاش بردنه من چکو مخمشه چکو اصلا نمیدونم یه ها اصلا در دو فیلم تبدیل شده بگو همون روز پدرت باشومه همون روز اول که اون پسر اومد پدر من باش من پسر باش خب سب که همون برم الان اومد شاید هم مهندس اومد رفت این خانواده رو وادار کرد سر مو یه وقتی بید اذیت کنه تا همون برم تک برادرش ببینم همین برادر مهندس میگم ازش میگم با یه چه کاریه یه 100% کار مهندس این بعد با وادار کرده و دونم رفت گفت من انجام درش بردم و وسیلهش رو بردم شک داشتیش؟ ما خمسه بودم رو میشه بله هوا سرد میخوام برم میره الان یا الان نه بالای یا اونه بختری الان یا همون برم به زیرو منم این مهندس چیزی میکردی الان یا نه پیشی رو اصلا منم اینقدر چه دشمنی با ما داری شاید کار این مهندس رو میدونه واداری کنی اما برم پیش برادرش بالا ای 4 نفر ما از کلوب بیارم 4 نفر صورت چو پوشیه دیگه پیما چیزم تری به جوی تو پروتی که هر روی ایمان ازت مادام نه ما یارو آورد میگه دوران این پول مزه فلان به ما میگه تا ما سای خاص میتونیم ما نمبر بزنن نه خود نه طرف باش قری همون رو چه مال بدی بی قطعی نم رفتن اصلا با شکر خلاص نه چی کنه الان ما حقیقتش رفتم یه جایی خب یه 4 نفر یه دختری نه داشت نیزدن خب ما تا رفتم الانگل انگشتر هم وشی سرنه یه من رفتم باشو در گیر و بیرون با همون 4 نفر با 4 نفر دختر نزا دادم دخترم بیهوش شد و به طور وحشتناک اصلا ضربه خورده بود بردمش بیمارستان بردمش یعنی خواستم ثواب کنم شباب بیرون بردمش بیمارستان الان من تو زنی که نعمت زنی دوم ایستاده مهندس و این کار کرده
الان این دالون هر روز یا زیر مزام ما روز ما مزام بی ایگه انگشتر علم بیا بری ایگه پکات بری چه دو من دوت میزادم دالو رو ها. دیگه دختر ما بود یعنی ایگه دختر ما بردی خود به دختر ما بسونو همین الان گوال چه انگشترش بیا بر قسمت بردیش نه. دختر چه سری نه. غیر از کمه چه خیلی از ما چه شد می الان ما تای تو اگه خواهش که نام ما خان خدومات تو نام بالاخره خب الان بیا برادر تا علوینی باش صحبت کن بگی مادام این باش. دالون من شکر اما شده رو می تالا باش قرم یا برابر پیش اون بابام واش بگو اچه ما آخه پدر تا خیلی اصلا از خونه انداختش بیرون به قول عمل بنی ایگه اصلا نی حالا ما برای و کو برای ما چه کنیم ما چی نمیبینیم مادام اینا اختیار خودتونه حتی الان خب الان اختار خمی اما الان با دیگه- فردا با اما- برادرت بحثمون بشه خب اما الان اما بنیز میگن زنگ نزد باش بگه باب نعمت اومد دروغ گفتنی اصلا اصلا فوری نه آره خدا چیدی آقا این آقا چی خوابی هر روز مزاحم ما بی این جوی تو من دو ماه شو بالاخره کرشم وانا چه کار دست میاد تا الان باید نصیحتش کنی پنش کنی بگو با چیکار نعمت داری تومتی زنی الان رفتی این دالون خوش وادار کرده اومد سر مو ایخوا زنده ما نرج برید ایخوای ما دوباره خم دیدم زنده مون خراب کنی دالو اصلا مالی منطقه نیست دالو هم از یه شهر دیگه اومده الان اونم تو اومده نه اون تاکسی گرفته نمیدونم همین دالو چی اومده رو بگه هر چی واقعا داتم خمیدم دست سر ما برد با پما چه دارم برمش حالا قرض کو چی کنم من تلویزیون دیگه من اصلا بردم شونه انگشتر بگم من بچت نبود من کمچ بچت چه من بهش گفتم الان اون دخترش هم حالش نه خوبه که خوب بیاد سر جاش صحبت کنه ما رفتیم مرخصی شدیم رفتیم فکر کردیم بردم شون الان باید میخاطر ما تیت الان ما خدا چیدی ما حالا من زنگ زدم به داشتی میگم واش بگو تا من یه زنگی باش بزن یه زنگ باش بزن من اجاره گوشی بزن بگو با زنگ بهش بزن بگو با تو اینو واداری کنی کارت باش قرارم باز زنگ بزنم نه زنگ بزن برا داره زنگ بزنم و این جون بخوام کتیشتری نگاه باش بگو من اگه سمتون باش قرارم من رو هم با هم قرار زنگ بهش بزنم اما اول امرون مریشا بگو چه خب خب برای روش کار چه کنه و هم صبح هم مریشا شرمونده ایم الان باش صحبت کن بگو باشم قرید ها همه بر خوی همون زن دونه همون زن الو ناسی خوبی؟ سلام بالا خوبی حتی زای خوبی؟ سلامت اگام یه نعمت اومدی رو غیبری چه جوجه پونه رفتی یه خانمی نویر دیگه نعمت رزنی سیوستی فلان بهمان وادارش چی بیومه الان نعمت چومه اونش یه دوری نه تصاحب چی بینا آسم بود و رسانش بیمارستان یه هم بندال شو بیره ایسی گم باش بگو ما باشه قرم اتکر ما باشه قرم هشه خون زنگ جیزاب ایسی بنده خواه تیمو ایگو زنگ اجدین یا بگو ایسی کاریه این نعمت اومه ایسی تیه خب ما باشه قرم اونه پریمونه بیا نسی اونه قیمیمونه چو بالات اونه به اومه یوم بی یه سیاستی تماسایی ربی خاص یعنی سنه بسونه سیخش تینا اینو نفری بیاد اینو نه چی بیم ده من اویل اما بنیسیم که چی خواهونه تو نیسه نکنه دم باشه قوم باش در چردم خود زنج اجده بگی دالون رک بدن نا نعمت دست سیم ما داره والا نه خیلی بنده خواهم موسه خون باشم نه خوبیم اصلا کار دیشی چیه اما دنیا ارادت یک کاری از زنگ باشه بگو بعد دست سر مردم وردار ده دوه تا دیشه ولش کن زنگ خداحافظ زنگ اشته دیگه زنگ چون میخوام باش قرم هشه خون زنگ شیزم حرفشی ده با اصلا زنده ای مانم متلاشی کردی حالا تو زندگی تا خراب مکن زنده سر بگو با تو روخی گویه هم با اصلا الان زینه اصلا و من شک کرده اگه شاید اصلا تو برات زن دوم میسریه اخم زینه نباید یک بعد کرده مخمن باش برام اینقدر باش برو بیامه که را خونه پدریمونه یعنی او یادگار پدرمونه ربی سنه بسون استیخش تینا شانسگاه مولمنیستی مگه تا رفتم شهرداری و رفتم ثبت احوال و این زیرم گم آقا سنه نه آقا ما زمین شریکیه
الان من به خاطر همیو ایگم شاید مثلا مهندس مشکوک شو بیر می نه، دادون لا وادار در شده خدمتم بفرمایید منزل. من در خدمت آموزون خدا دست در نکنه خدا. خداحافظ آموش هم باش خون نیستیم این برادرش هم باش خون نیستیم شک کردم این مهندس یه هی ایزینه واداری کنه دخترم هم بدبختی حالش خوب نیستی چون بود کار نعمت نیستی من همه نیش ناسه دختر فقط من داشتم سواشو کردم اصلا دادو غزل یه جوش هم میگه اصلا ما با یه آقا صحبت نکنم اونو میگه سرمی زمین و بیخونه نزه بینامش دلم بالاده ها ولی زنگ زنگ بود برادرش که باش با صحبت شدن باید ما فایده نماره اون سند اصلا مشکوک رو بگید بده میخوای زنی به چی؟ میخوای آب بخوری؟ ببه تا بازش کنم اون در مده اون نیستی ما سیتی قدر مزدی من شانسی آوردم ای خدا تا خود دیدیم که من اصلا بیگناه بیدم خود دیدیم که اصلا به هیچ کاری نکردم چه بدبختی ما داریم ای وای کو برای کو بیه کو برای دوبی به دوسته داره اون رو برسه که دیگه اون دوبی نشون کنه به ببینی نه ما برای موقعی که اردوان دوبی به دوسته هم شاید هم خوب فکری باید یه رو هم روز که من هم دوبی به دوسته بسیار هم خوب فکری تا من الان برای موقعم هم برای من دوبی به دوسته بسیار آخه بعد دیدی باش
ده مجبور باید رو چه کنم آیا فکر در زمان گوشه میرسن سر زمان برن تاکسی برن دوربین به دار دسته نیستی ها یه زمان تاکسی بیانیش بابا یه اون خرج مکن یا بکن یا اما به نیکتیم بیا اما به نیکتیم بیا تا برام اما به نیکتیم بیا سلام آقا خوبی؟ آقا یه ماشین زحمتی فرستی آقا بی زحمت یه تاکسی بفرست بیاد بغل مدرسه شما رو قربونه کار نداری؟ خداحافظ آمنه دوربین به دارسته بودن کنی داره بودن داره الان حداقل باید 50-20 کیلومتر رو بردن بله الله یا رفت تو دوربین لباس داری یا نه Actually, he's that's an issue. It's the magic now what you call it in the beginning. What that's it? Go. To be honest, I was at cover. Oh no, God, I'm doing things. شو اشتريت بابا شيء هلا هاي تعال وخاصة يقابلش برافو مين يستشعر شو یا آبا الان میره بیا برو يا بس او خبر خلي لا إذا بس وصل اسمه إنه بريف جان ده في الأجان يصير بريف بس عم أقول لك الكوبلين دارایی پیش اومده به آن وقت من لباسه نمی‌آورد پیش حیات نمی‌سشو چیلی دوستشون نداشتشون بعد بیرون یه مای خیلی اصلا بیرون من داشتم
سعودی اصلا بارون نده مثلا این باز بارون بعد چیزی این مردم ساخته دستور بکنم با خیلی برام دست کنم برام خمه بدید شیمیایی مریضی ما دستور بکنم دستور بکنم
بیایه بعد تا ساعت 11 بیدار بود که اگر اومد در وقت نمسیش بیاین قصد چهارده بدش کن یا خوشون تشید قصد بیاین قصد بدی کش برم خواست یا بدی